میدونی یه عطری هستش که هم شیرین و هم خاص، هم باعث میشه بگن چه بوی خاصی میدی. میدنایت روز لانکوم عطری هستش که اگه یه بار بو کنی از یادت نمیره. بریم سراغش رو ببینیم این عطر چرا اینقدر محبوبه و بعد از این همه سال هنوز ترنده. درود، خیلی خوش اومدی به ویدیو دیگه. با من نازی هستم و اینجا کانال پرفیونازه. میدنایت روز لانکوم چی از این بهتر؟ یک عطر شیرین، گرم و اقواگر. برای سال 2011 تقریبا دیگه این عطر 14 سالش شده. میتونم بگم عطری هستش که برای بعضیا دیگه تبدیل شده به خاطره و یه جوری نوستالژیه، چون وقتی کوچیک بودن ماماناشون از این عطر استفاده میکردن. ولی هنوز که هنوزه عطری هستش که خیلی محبوبه. یکی از عطرهای پرفروش لانکوم هستش و هنوز طرفدارای خودشو داره. یک عطر گلی چوبی مشکی هستش، مناسب هستش برای قرار و دیت و مهمونی‌های شبونه، چون آقایون خیلی این عطر رو میپسندن. من همیشه فکر می‌کردم کالکشن ترزور با کالکشن لانوی ترزور یکیه، چون تقریبا شکلاشون یکی بودش. حالا این شبیه یک الماس بودش، ولی خب این یه شیشه کشیده تری داشتش. فکر می‌کردم این دوتا باید یک کالکشن باشن، ولی باید بهتون بگم نه. اولین عطر این کالکشن برای سال 1990 هستش. کلا کالکشن لانوی ترزور همونجوری که گفتم برای سال 2015 14 تا فلنکر داره. رایحه‌اش من رو یاد رایحه لاوی بل میندازه، از نظر شیرین بودن، گورماند بودن، فوق العاده عطر جذابی هستش و لانوی ترزور هم هنوز یکی از عطرهای پرفروش برند لانکومه. اینکه کلا اصلا یک حال و هوا و سیستم جداگونه دیگه ای داره، اینو بعداً بهش میپردازیم. خب بریم سراغ ترزور. همونطور که گفتم اولین عطرش برای سال 1990 هنوز عطر پرفروشی هستش. کالکشن ترزور 20 تا فلنکر داره و بعد بگم فلنکر میدنایت روز یک حالت میوه‌ای تر، شبانه تر و مدرن تر هستش نسبت به ترزور. قبل از اینکه بریم سراغ رایحه این عطر زیبا، اگه کانال من سابسکرایب دارین که خیلی ممنونم از حمایت هاتون. اگه هنوز سابسکرایب نکردید حتما کانال سابسکرایب بکنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. خیلی خوب، آکوردهای این عطر رو براتون بگم: میوه‌ای، رز، شیرین، ادویه ملایم، معطر، گلی چوبی، تازه سبز و مشکدار. حالا نوت‌های این عطر برام خیلی جالب بوده، چون تو یک سری از سایت‌ها نوت‌های این عطر رو متفاوت نوشته بودن نسبت به سایت خود برند لانکوم. حالا شاید اونها حس و حال اصلی عطر رو در واقع می‌خواستن اونها رو بگن، اون نوت‌ها رو بگن، نمیدونم، ولی حالا من جفتش رو به شما میگم. اون نوتایی که خود سایت لانکوم اعلام کرده بود، نوتای اولیش تمشک و جوانه انگور فرنگی سیاه، نوتای میانیش روز و یاس و نوتای پایانیش هم وانیل و مشک، و نوتهایی که سایت های دیگه اعلام کردن: روز و تمشک نوتای اولیه، نوتای میانی برگ انگور فرنگی سیاه، فلفل صورتی، گل 100 تومانی و یاس، و نوتای پایانی وانیل، مشک و سدر ویرجینیا. و باید بهتون بگم از نظر تشابه، خب نوتای اولیش که تمشک توشون یکی بودش، نوتای میانیش یاس یکی بود و نوتای پایانی و مشک و وانیل. باید بهتون بگم به جمعه من یاس رو از این عطر دریافت نکردم. بریم این عطر رو اسپری کنیم. قبل از اینکه اسپری کنیم و حال و هوای این عطر رو با هم دیگه ببینیم و بررسی کنیم، بس صادقانه بگم اصلا شیشه جذابی نداره. مثلا این روبان لوله شده انگاری با اجبار لوله کردن زدن سر این عطر، اصلا شیشهش جذاب نیست، برعکس رایحه‌ای که داخلشه. ولی عطر لانوی ترزور واقعا شیشه جذابی داره، شکل الماسی داره و باید بهتون بگم همونجور مثل اسمش، یعنی اسمش در واقع به شیشهش خیلی میاد، گنج شب. جالبه، این خیلی شیشه جذابی داره، حتی رو میز آرایشتون بخواید بذارین. ولی این از نظر من شیشه جالبی نداره، ولی خب حالا کاری نداریم، طرفدارای خودش رو داره. خیلی خب بریم تستش کنیم و ببینیم چه جوریه. بچه‌ها همون اول که اسپری میشه خیلی تازه و فرش و اون بوی میوه‌ایش رو قشنگ میتونید بوی تمشکش رو احساس کنید. شیرین میگن یه از شیرینه، ولی به نظر من کلا از شیرین پسندی هستم، اصلا شیرینی زیادی نداره.
یواش یواش که اون روایح ابتدایشون، جوونه انگور فرنگی سیاه، اون تمش، یواش یواش که از بین میرن، میرسم به روایح میانیش که من خیلی بیشتر روز رو ازش دریافت میکنم، زیاد یاس رو ازش دریافت نمیکنم. و در آخر وانیل و تمشک. حالا باید بهتون بگم من از این عطر خیلی بوی دودی و چوبیش رو دریافت میکنم. برای من بوی دودیش و اون تلخیش خیلی زیاده. کلا میتونم بگم حالا بعضیا این عطر رو چوبی و تلخ، بعضیا دودی، یه همچین حس و حالی داره. مدل تبلیغاتی این عطر زیبا هم خانم اما واتسون هستن. Trésor Midnight Rose, le nouveau parfum féminin, Lancôme. از اون عطراییه که نوت‌های داخلش وقتی با هم دیگه آمیخته شدن و ترکیب شدن به شما یک رایحه جدید و یونیکی داده. فکر میکنم این حالت چوبی بودن و دودی بودنشه که واسه آقایون جذاب و مرموز شده. معمولا عطرهای خانم‌ها شیرینن، گلدارن و عطرهایی که یکم کوچولو به سمت عطرهای آقایون میرن برای خود آقایون خیلی جذاب میشن. اون حس مرموز بودن وقتی داخل عطر باشه، یعنی نتونن تشخیص بدن که داخل این عطر دقیقاً چه نوتی و چه رایحه‌ای وجود داره، اون عطر رو برای آقایون از نظر من جذاب میکنه. اینم از اون عطرایی هستش که خیلی راحت نمیتونید نوت‌های داخلش رو تشخیص بدید، ولی حال و هوای کلیش بوی تمشک، میوه‌ای، سبز، چوبی و در آخر مشکی بودنش کاملا مشخصه. بچه‌ها از نظر پخش و موندگاری و سیاج باید بهتون بگم این عطر ریفرموله شده، یه کوچولو از اون حال و هواش کم شده، ولی میتونم بهتون بگم راضیتون میکنه. روی پوست من 4 ساعت دووم داشتش و روی لباس هم تا 1 روز دووم داشتش. بخش بوی خوبی هم تا 1-2 ساعت اول داشت، ولی نسبت به عطرهای قدیمیش دیگه اون حس و حال خیلی دیگه بهتون بگم سیاج فوق‌العاده که از اتاق میرین بیرون هنوز بوی عطرتون توی اتاق باشه دیگه اون حس و حال رو نداره. اگه نسخه‌های قدیمی رو دارین حتما ازش مواظبت کنین و اگه نسخه جدیدش رو خریدین و حالا حس و حالتون نسبت به عطر مثل من بود یا نه میگین هنوز مثل قدیمه، توی کامنت ها حتما برام بنویسین. این نسخه 50 میل و 75 میلش موجوده. 50 میلش حدود $90 و 75 میلش حدود $78. دیگه بیشتر از این نباید قیمتش باشه. اگه توی همین کالکشن ترزور یه عطری بخواین که روزانه تر باشه، معتدل باشه، بتونید همیشه ازش استفاده کنید، گلی و میوه‌ای باشه و یه جوری بشه عطر امضاتون، همون نسخه اصلی یعنی ترزور رو بهتون پیشنهاد میکنم که هنوز یک نسخه پرفروش هستش. و اگه برای شب بخواین، برای قرار و دیت بخواین و برای زمستون و هوای سرد بخواین، میدنایت روز رو به شما پیشنهاد میکنم. اگه یه نسخه سبکتر تابستونی تر بخواین، نسخه ترزورین لاو رو بهتون پیشنهاد میکنم. عطری هستش که به نظر من حتما تستش بکنید. اگه جزو آدمایی هستین که عطرای شیرین و گرم و میپسندین، مطمئنا این عطر رو هم میپسندین. ولی اگه جزو آدمایی هستین که عطرای ملایم‌تر، روزانه‌تر و یکم گلی‌تر رو میپسندین، فکر نمی‌کنم زیاد از این عطر خوشتون بیاد. اگه توی نسخه‌های عربی و نسخه‌های اقتصادی مثل لاتافه دنبال یه عطری هستین که شبیه این رایحه باشه، نسخه معیار یا میار رو بهتون پیشنهاد میکنم. این هم عطر میدنایت روز با هم دیگه روایش رو بررسی کردیم. اگه عطری رو دوست داریم و دوست داریم ویدیوی بررسیش تو این کانال باشه، حتما توی کامنت ها برای من بنویسین. شاد و خوشبو باشین. خدا نگهدار.